درود بر شما دوستان عزیز. من محمد لامعی هستم و با کتاب حال درمانی با دستهای شفابخش اثر باربارا آن برنر در خدمت شما هستم. امیدوارم این کتاب برای شما مفید باشه. تقدیم به همه کسانی که در راه سفر به خانه اند. یکی از این ابزارها نوعی خازن بود که می توانست انرژی ارگون را در خود ذخیره و متمرکز نماید. وی این خازن را برای القاء این انرژی به اشیا به کار می برد. رایش متوجه شد که لوله خلأ پس از آنکه مدت زیادی در خازن شارژ شود، جریان الکتریسیته را با پتانسیلی به مراتب کمتر از حالت عادی منتقل می نماید. به علاوه او مدعی بود که قرار دادن عنصر رادیو ایزوتوپ در دستگاه خازن ارگون سرعت فساد هسته‌ای آن عنصر را افزایش می دهد. دکتر لارنس و فوبی بندیت در دهه 1930 تحقیقات دقیقی در مورد حاله انجام دادند و این میدان انرژی را با سلامتی، شفا و شکوفایی معنوی مرتبط یافتند. تحقیقات این دو دانشمند نشان می‌دهد که نیروهای قدرتمند سازنده قالب‌های اتری بنیان و اساس تندرستی و شفای بیماری‌ها در جسم هستند و در نتیجه شناخت و ادراک این نیروها را مورد تأکید قرار می‌دادند. پس از آنان دکتر شافیکا گاراگولا متوجه رابطه مشاهدات روشنبینان با اختلالات جسمی افراد گشت. مثلا روشنبینی به نام دایان می توانست حاله بیمار را رؤیت نموده و اختلالات جسمی او را از بیماری‌های مغز گرفته تا انسداد روده به طور دقیق تشخیص دهد. مشاهده این کالبدهای اتری نوعی کالبد یا میدان انرژی زنده را به شکل یک قالب یا زهدان آشکار می‌کرد. این قالب در شکل یا شبکه‌ای درخشان که از ریسمان‌های نورانی تشکیل شده است، در جسم فیزیکی رخنه و نفوذ می‌کند. در درون این قالب انرژی ماده فیزیکی، بافت‌های بدن شکل می‌گیرند. در واقع زنده بودن و وجود بافت‌های فیزیکی به وجود این قالب‌های حیاتی بستگی دارد. دکتر کاراگولا اختلالات چاکراها را نیز با بیماری‌ها مرتبط یافت. به عنوان مثال، دایان چاکرای گلوی بیمار را بیش از حد فعال و به رنگ قرمز و خاکستری تیره تشخیص داد. او با نگاه دقیق‌تر به غده تیروئید متوجه شد که بافت آن بیش از حد معمول نرم و اسفنجی است. سمت راست غده به خوبی قسمت چپ آن عمل نمی‌کرد. همین بیمار با روش‌های معمول پزشکی مورد معاینه قرار گرفت و معلوم شد که به بیماری کراو مبتلاست. تیروئید او متورم و سمت راست آن بزرگتر بود. دکتر دوراکانز رئیس شعبه آمریکایی انجمن الهی شناسی سالهای متمادی را صرف حرفه پزشکی و شفاگری نموده است. وی در کتاب جنبه‌های معنوی هنر شفاگری چنین می‌نویسد که وقتی که میدان انرژی سالم است، دارای انتظام و استقلال می باشد و چنین ادامه می دهد که هر عضوی در بدن در میدان انرژی اتری ریتم انرژی مخصوص به خود را داراست. در بین حوزه‌های انرژی اعضای مختلف بدن نوعی عمل انتقالی برقرار است که به شکل ریتم‌های متفاوت انرژی ظاهر می شود. در هنگام تندرستی این امواج به سهولت از عضوی به عضو دیگر منتقل می گردند. اما هنگام بیماری ریتم نیز مانند مراتب انرژی تغییر می کند. به عنوان مثال محل جراحی آپاندیس در حوزه انرژی قابل رؤیت است. بافت‌هایی که پس از جراحی در مجاورت یکدیگر قرار گرفتند نسبت به قبل از عمل دارای سیستم انتقال انرژی
متفاوتی هستند. در علم فیزیک این امر را مقاومت در انطباق می‌نامند. هر بافت در انطباق با بافت مجاور خود است. یعنی اینکه انرژی می‌تواند به سهولت در کل اندام جریان یابد. عمل جراحی یا بیماری این انطباق فرکانسی را به هم می‌زند و در این حال انرژی به جای انتقال تا حدودی به هدر می‌رود. دکتر جان پیراکس بر اساس مشاهدات عینی و میزان انحراف آونگ توسط حوزه انرژی روشی را در تشخیص و درمان اختلالات روانی ابداع کرده است. اطلاعات حاصل از تحقیقات او در مورد حوزه انرژی با روش‌های رواندرمانی ارائه شده در انرژی درمانی و یافته‌های نظریه ایوا پیراکس تلفیق گشتند. این روش که انرژی درمانی کور نام دارد، روشی منحصر به فرد بوده و عبارت است از شفای درونی بر مبنای تمرکز بر سیستم‌های دفاعی شخصیتی برای از بین بردن موانع انرژی در بدن. در این روش تلاش می‌گردد تا تمام کالبدها یعنی فیزیکی، اتری، عاطفی، ذهنی و معنوی در تعادل و هماهنگی با یکدیگر قرار گیرند تا بدین وسیله تمام کالبدها به طور هماهنگ شفا یابند. من از مطالب بالا و سایر تحقیقات انجام شده در این زمینه چنین نتیجه میگیرم که تابش نور به بدن با تندرستی رابطه‌ای نزدیک دارد و معتقدم که یافتن روشی برای اندازه‌گیری کمیت این شعاع‌های نور با دستگاه‌های استاندارد و قابل اعتماد حائز اهمیت ویژه است تا بدین وسیله این اطلاعات جهت تشخیص بالینی مورد استفاده پزشکان قرار گیرند و از انرژی مذکور برای درمان بهره برداری شود. من و همکارانم برای اندازه‌گیری کمیت حوزه انرژی آزمایش‌های زیادی انجام دادیم. در یک مورد دکتر ریچارد دابرین، دکتر جان پیراکس و من مقدار نور موجود در اتاقی را در مقیاس طول موجی در حدود 350 نانومتر اندازه گرفتیم. این آزمایش در 3 مرحله انجام شد. پیش از حضور افراد در اتاق، در خلال حضور آنها و پس از اینکه اتاق را ترک کردند. با بررسی نتایج آزمایش متوجه شدیم که میزان نور در اتاق به هنگام حضور افراد کمی بیشتر بود. در یکی از موارد مقدار نور در عمل کاهش یافت. در آزمایش فردی که در اتاق حضور داشت بسیار خشمگین و در نهایت ناامیدی بود. در تجربه دیگر که با همکاری باشگاه فراروانشناسی سازمان ملل متحد انجام یافت، توانستیم با استفاده از دستگاهی به نام رنگرز بخشی از حاله را بر صفحه تلویزیون سیاه‌سفید به نمایش درآوریم. این وسیله قادر است غلظت‌های مختلف نور اطراف بدن را به شدت تقویت نماید. در آزمایش دیگر که در دانشگاه درکسل به عمل آمد، دکتر ویلهلم ایتسن و گرن گتسلا نیز حضور داشتند. گرن گتسلا روشنبینی بود که طی سالیان متمادی در دانشگاه دوک با دکتر راین همکاری می‌نمود. در آنجا موفق شدیم تا اشعه لیزر ضعیفی را با توان 2 میلی وات به وسیله حوزه انرژی منحرف یا رقیق کنیم. تمام این جزئیات عینی امکان وجود حاله را تقویت می‌کردند، اما نمی‌شد از آنان نتیجه‌ای قطعی به دست آورد. این آزمایش‌ها توسط شبکه تلویزیونی NBC در سراسر کشور به نمایش درآمد، ولی به دلیل فقدان بودجه ادامه تحقیقات متوقف گشت. هیروشی موتویاما توانسته است تشعشعات ضعیفی را در افرادی که سالیان متمادی به تمرین یوگا پرداختند ثبت نماید. وی این کار را با بهره‌گیری از دوربین فیلمبرداری سینمایی و با فیلم دارای حساسیت بالا در اتاقی تاریک انجام داد. در دانشگاه لانزهو واقع در جمهوری خلق چین،
دکتر زنگ رونگلیانگ با استفاده از یک دستگاه آشکارساز زیستی که از یک رگه برگی متصل به دستگاه فوتوکوانتوم، دستگاه اندازه‌گیری نور با طول موج پایین تشکیل شده بود، انرژی موسوم به کی یا چه ای را که از بدن انسان میتابد ثبت و اندازه‌گیری نمود. وی حوزه انرژی یکی از اساتید کیگانگ و نیز یک روشنبین را ثبت و مطالعه کرد. دستگاه ردیاب به تشعشعاتی که به شکل ضربان بودند پاسخ داد. ضربان انرژی دست استاد کیگانگ و روشنبین تفاوت زیادی را نسبت به یکدیگر نشان می‌دادند. تحقیقات انجام شده در مؤسسه انرژی اتمی سینیکا در شانگهای نشان داد که بخشی از نیروی حیاتی دست استاد کیگانگ دارای فرکانس صوتی پایینی است که مانند موج متناوب حاملی با فرکانسی پایین به نظر می رسد. در برخی از موارد نیز انرژی کی همچون جریانی از ذرات ریز به ثبت رسید. قطر این ذرات حدوداً 60 میکرون و سرعت حرکتشان در حدود 20 الی 25 متر بر ثانیه تخمین زده شد. چند سال پیش گروهی از دانشمندان مؤسسه اطلاعاتی زیستی در شوروی کشفی را اعلام کردند بدین مضمون که موجودات زنده انرژی به صورت ارتعاش از خود ساطع می کنند که دارای فرکانسی بین 2000 الی 3000 نانومتر می باشد. آنها این انرژی را حوزه زندگی یا پلاسمای زنده نامیدند و کشف کردند که آن دسته از افرادی که در انتقال و تابش انرژی زنده موفق‌تر هستند دارای حوزه انرژی بسیار قوی‌تر و وسیع‌تری می باشند. این یافته ها در آکادمی علوم پزشکی مسکو تایید شدند و با تحقیقات صورت گرفته در بریتانیا، هلند، آلمان و لهستان در انطباق هستند. جالبترین مورد از تحقیقاتی که پیرامون حاله به عمل آمده است، به وسیله دکتر والری هانت و سایر همکارانش در دانشگاه کالیفرنیا انجام شده است. در بررسی که بر روی تأثیر رالفینگ بر جسم و روان انجام شده، یعنی مطالعه ساختار حوزه انرژی تبادلی بین اعصاب و ماهیچه ها و تأثیرات عاطفی مربوطه، دکتر هاند در یک سری جلسات رالفینگ فرکانس سیگنال های دارای میکروولتاژ پایین را ثبت نمود. وی برای این منظور از الکترودهایی از جنس نقره و کلورید نقره استفاده کرد که بر سطح پوست بدن قرار گرفته بودند. همزمان با این عمل، یعنی ثبت الکترونیکی سیگنال ها، رو روزالین برویر از مرکز تحقیقات نور شفابخش واقع در گلندایل کالیفرنیا به مشاهده حاله ماساژ دهنده و ماساژ شونده پرداخت. مشاهدات او روی همان نوار به عنوان اطلاعات الکترونیکی ثبت شدند. وی گزارش سریع در مورد رنگ، اندازه و حرکات انرژی چاکراها و ابرهای تشکیل شده در حاله ارائه داد. سپس دانشمندان الگوهای موجی شکل ثبت شده توسط دستگاه تجزیه فوریر و دستگاه سونوگرام را از لحاظ ریاضی تحلیل کردند. نتایج این دو آزمایش بسیار قابل توجه بود. الگوهای موجی شکل متناوب و فرکانس ها دقیقاً با رنگ هایی که رو برور گزارش کرده بود منطبق بودند. به عبارت دیگر، وقتی که رو در موضوعی رنگ آبی را تشخیص میداد، وجود این رنگ با ثبت الگوی موجی شکل رنگ آبی در همان موضوع توسط دستگاه تایید میشد. دکتر هانت این آزمایش را با 7 قرائتگر حاله دیگر مجدداً تکرار نمود. نتیجه همان بود. تحقیقات وسیع‌تر در ماه فوریه سال 1988 مجدداً رابطه نزدیک رنگ فرکانس زیر را نشان داد.
این باندهای فرکانسی به جز باندهای اضافی قید شده در مورد رنگهای آبی و بنفش به لحاظ ترتیب عکس رنگهای رنگین کمان هستند. این فرکانس ها صحت عمل دستگاه و درستی انرژی ثبت شده را به اثبات می رسانند. دکتر هانت می گوید در تاریخ مشاهده و توصیف شعاع‌های هاله توسط افراد روشنبین، این نخستین مدرک واقعی الکترونیکی در مورد فرکانس، دامنه نوسان و زمان آن است که مشاهدات مذکور را تایید می‌نماید. این حقیقت که فرکانس رنگ‌های کشف شده در اینجا با فرکانس‌های حاصل از تجزیه نور منطبق نیستند، این یافته را نقض نمی‌کند. وقتی این را درک کنیم که آنچه ما به عنوان رنگ می‌بینیم در واقع فرکانس‌هایی هستند که به وسیله چشم تشخیص داده می‌شوند و ما آنها را به واسطه کلمات از یکدیگر متمایز می‌کنیم، آنگاه مدرکی دال بر اینکه چشم و مرکز بینایی مغز صرفاً رنگ‌های دارای فرکانس بالا را تشخیص می‌دهند وجود ندارد. برترین معیار تشخیص رنگ‌ها تعبیر حس بینایی ماست، در حالی که با استفاده از دستگاه‌های حساس‌تر و روش‌های پیشرفته ثبت و تبدیل علائم، این اطلاعات که در ابتدا فرکانس‌های تا 1500 هرتز را نشان می‌دادند، احتمالاً در برگیرنده بسامدهای بسیار بالاتری نیز میباشند. مطلب دیگری که دکتر هانت گفت این بود که چاکراها غالباً دارای همان رنگ‌هایی بودند که در مکتوبات متافیزیکی بدان اشاره شده است، یعنی کواندالینی قرمز، چاکرای خاجی نارنجی، شبکه خورشیدی زرد، قلب سبز، گلو آبی، چشم سوم بنفش و تاج سفید. فعالیت یک چاکرا ظاهراً موجب فعال شدن چاکرای دیگر می شود و در این میان چاکرای قلب همواره فعالترین بوده. افراد تحت آزمایش عواطف، تصورات و خاطرات بسیاری را تجربه نمودند که هر یک با ماساژ قسمت‌های مختلف بدن ارتباط داشت. با بررسی این نتایج به نظر می رسد که تجربیات گذشته در بافت‌های بدن ذخیره می شود. به عنوان مثال، وقتی که عمل رالفینگ روی پای کسی انجام می شود، امکان دارد او تجربه دوران کودکی هنگامی که نشستن روی لگن را می آموخت مجدداً به یاد آورد و عملاً در آن زندگی کند. وی نه تنها آن خاطره را به یاد می آورد، بلکه به لحاظ عاطفی مجدداً آن را تجربه می کند. بسیاری از اوقات والدین تلاش می کنند تا نشستن روی لگن را به کودک بیاموزند، در حالی که هنوز طفل قدرت کنترل ارادی عضله را به دست نیاورده است. از آنجا که او قادر نیست کنترل فیزیولوژیکی این عضله را در دست گیرد، با وارد آوردن فشار به عضلات ران سعی می کند تا این کمبود را جبران نماید. این عمل مقدار زیادی کشیدگی و فشار را در بدن طفل به وجود می آورد. چه بسا این کشیدگی عضلات در تمام طول زندگی یا تا هنگامی که عمل رالفینگ یا انرژی درمانی انجام گردد باقی بماند. وقتی که کشیدگی عضلات از بین برود، خاطره مربوط نیز محو می گردد. یک نمونه دیگر از این مورد انقباض در عضلات کتف است که اکثر ما بدان مبتلاییم. این انقباض در اثر ذخیره کردن احساس ترس یا عصبیت در ناحیه شانه ها به وجود می آید. از خود بپرسید که آنچه که می ترسید مبادا قادر به انجام آن نباشید چیست؟ یا اینکه در صورتی که در انجام آن موفق نشوید فکر می کنید چه رخ خواهد داد؟ نتیجه گیری. چنانچه حاله را به عنوان مجموع حوزه‌های انرژی یا تشعشعات بدن تعریف کنیم، می‌بینیم که بسیاری از زیر مجموعه‌های حاله انسان در آزمایشگاه اندازه‌گیری شدند، من جمله الکتریسیته ساکن، مغناطیس، الکترومغناطیس، صوت، حرارت و وجه بصری آن.
تمام این مقادیر با اعمال معمول فیزیولوژیکی بدن در ارتباط هستند و حتی از این نیز فراتر رفته موجبات اعمال سایکوسوماتیک انسان را نیز فراهم می‌آورند. مقادیر برآورد شده توسط دکتر هانت نشانگر فرکانس‌های خاصی برای هر یک از رنگ‌های حاله میباشند. شاید این فرکانس‌ها دارای فراتیف‌های بالاتری نیز باشند که به دلیل محدودیت‌های ابزار آزمایشگاهی مورد استفاده در این سنجش ثبت نشده‌اند. اجزای فهرست شده در بالا نشان می‌دهد که حوزه انرژی انسان ذاتاً ذره‌ای بوده و دارای حرکت سیالی مانند جریان هوا یا آب میباشد. این ذرات بسیار کوچکند و بر اساس برخی از تحقیقات انجام گرفته حتی از اتم کوچکترند. هنگامی که ذرات ریز باردار در حرکت دست جمعی به شکل ابر ظاهر می‌شوند، معمولاً فیزیکدانان این مجموعه را پلاسما می‌نامند. پلاسما از قوانین فیزیکی معینی تبعیت می‌کند و این امر موجب می‌شود که فیزیکدانان آن را حالتی بین انرژی و ماده در نظر گیرند. بسیاری از ویژگی‌های حوزه انرژی انسان که در آزمایشگاه‌ها اندازه‌گیری شده‌اند، نظریه وجود حالت پنجمی از ماده را پیش می‌کشد که برخی از دانشمندان آن را بیوپلاسما می‌نامند. مطالعات فوق نشان می‌دهد که الگوی معمول برای بدن انسان که شامل دستگاه‌های مختلف مانند دستگاه گوارش است کافی نیست، بلکه میبایست مدلی دیگر بر اساس حوزه انرژی که سازماندهی بدن را بر عهده دارد ساخته شود. مدلی مبتنی بر یک حوزه پیچیده الکترومغناطیسی منظور فوق را کاملا برآورده نمی‌سازد، زیرا بسیاری از پدیده‌های روانی موجود در حال مانند یادآوری اندک یا هوشیاری کامل نسبت به وقایع زندگی‌های گذشته را نمی‌توان به وسیله این مدل تشریح کرد. بر اساس اظهارات دکتر والری هانت، مدل مورد نظر را می‌توان از بعد کوانتوم انرژی نشأت گرفته از طبیعت اتمی سلول‌های بدن فعال در نظر گرفت که تمام بافت‌ها و دستگاه‌های بدن را در بر می‌گیرد. به نظر او مدلی هالوگرافیک از حوزه انرژی انسان می‌تواند الگوی مناسبی باشد. به نظر می‌رسد که با فراگیر شدن مفهوم هالوگرام در تحقیقات مربوط به علم فیزیک و مغز انسان، تصویر فلکی حقیقی و یگانه‌ای از واقعیت هستی به وجود خواهد آمد که مستلزم ارائه تفسیری نوین از یافته‌های زیست شناسی در بعدی نوین می باشد. مریلین فرگوسن در نشریه مغز و ذهن چنین اظهار نمود که مدل کامل مورد نظر به عنوان یک الگوی فراگیر تشریح شده است، نظریه‌ای تمام و کمال که کل جهان شگفت‌انگیز و بکر علوم تجربی و معنوی را تسخیر خواهد کرد. بالاخره نظریه‌ای یافت شد که فیزیک و زیست شناسی را در یک دستگاه غیربسته با یکدیگر پیوند دهند. مروری بر فصل پنجم. 1. حوزه انرژی انسان چگونه مورد سنجش واقع شد؟ 2. انسان برای نخستین بار چه هنگام از پدیده حاله آگاه شد؟ 3. در قرن 19 نخستین بار چه کسی و در چه زمانی حاله را مشاهده کرد؟ 4. پدیده حاله به چه لحاظ فراتر از دانسته‌های علمی روز قرار دارد؟ 5. از دیدگاه علوم تجربی و نظری روز، مدلی که بتواند پدیده حاله را به درستی نشان دهد کدام است؟ فصل ششم. حوزه انرژی کیهانی. هنگامی که بزرگ شدم و مجدداً حوزه‌های انرژی حیات را مشاهده کردم، دچار سردرگمی و تردید شدم. در آن برهه هنوز به نوشته‌هایی که در فصل قبلی
مورد اشاره قرار گرفتن و هدایت‌های درونی که در فصل 3 عنوان شد دسترسی نداشتم. البته به عنوان یک دانشمند از وجود حوزه‌های انرژی مطلع بودم، اما آن اطلاعات غیر شخصی و تعیین شده توسط فرمول‌های ریاضی بودند. آیا واقعیت داشتند؟ آیا مفهوم خاصی داشتند؟ آیا آن تجربیات را خود خلق کرده بودم؟ آیا تنها محصول آرزوهای من بودند یا تجربه بعدی دیگر از واقعیت بودند؟ بعدی که دارای مفهوم و نظام بود و در درک وقایع کنونی زندگیم و در واقع درک تمامیت هستی مفید بود. درباره معجزات اعصار گذشته مطالبی خوانده بودم، اما همه آنها در گذشته و برای افرادی که من نمی شناختم رخ داده بود. به نظر می رسید بسیاری از آنها نقل قول و خیال بافی هستند و آن وجهه وجودی من که فیزیکدان بود خواستار مشاهده تجربی و مقایسه شواهد و مدارک بود تا بدین وسیله این پدیده را اثبات و درستی یا نادرستی آن را کشف کند. بنابراین آغاز به گردآوری اطلاعات یعنی تجربیات شخصی نمودم تا ببینم آیا این اطلاعات همچون جهان فیزیکی در قالب و نظامی منطقی می گنجد یا نه. من نیز چون اینشتین معتقد بودم که خداوند امور کیهان را به تصادف واگذار نمی کند. چنین دریافتم که پدیده هایی که مشاهده می کنم از بسیاری جهات با جهانی که می شناسم شباهت دارند. جهانی که از لحاظ قالب، شکل و رنگ به خوبی انتظام یافته و نیز به روشنی بر اساس روابط علت و معلول استوار است. اما همیشه چیزی به صورت ناشناخته، غیر قابل توضیح و رمزآلود وجود داشت. دریافتم که بدون اسرار ناشناخته زندگی چقدر کسالت آور است. اسراری که پیش رویمان در رقصند، در گذار از چه چیز، زمان و مکان. پیش از این چنین می اندیشیدم. اکنون می دانم که ما به واسطه اندیشه، عواطف، حواس، بودن، محو شدن و مجدداً فردیت یافتن، فردی خود را تجربه می کنیم تا مجدداً روح در رقصی بی پایان از استحاله شکل گیرد، رشد کند و به سوی خدا پیش برود. آنچه که مشاهده کردم با مطالب بسیاری از کتب مکاتب اسراری که پیرامون موضوع حال نوشته شدند مطابقت داشت. رنگ‌ها، نوع حرکات، اشکال و قالب‌ها یکی بودند. بیشتر مطالبی که می‌خواندم معمولاً پس از مشاهداتم بود، گویی دستی نادیدنی می‌خواست اطمینان حاصل کند که ابتدا پدیده‌ای را تجربه کنم و سپس در مورد آن مطالعه نمایم تا هیچ گونه تصور ذهنی مربوط به مطالعاتم در تجربیات نقش نبندد. اکنون به وجود مرشدی درونی اعتقادی راسخ دارم. تجربه‌ای که همچون نغمه‌ای در تمام لحظات عمرم با من بوده و زندگیم را تحت نفوذ دارد و در حالی که من به عنوان یک انسان رشد کرده به شکوفایی میرسم، همواره مرا به سوی تجربه و آموزش بعدی هدایت نموده است. تمرینی جهت مشاهده حوزه‌های حیات و انرژی کیهانی. سهل‌ترین راه برای دیدن حوزه انرژی کیهانی عبارت است از دراز کشیدن در وضعیتی راحت روی چمن در یک روز زیبای آفتابی و خیره شدن به آسمان آبی. پس از مدتی خواهید توانست حباب‌هایی از ارگون را که دارای حاشیه‌های لرزان هستند مشاهده کنید. این حباب‌ها ظاهراً همچون گوی‌های سفید و ریزی هستند که گاهی دارای لکه‌های سیاهی نیز می باشند و به مدت 1-2 ثانیه ظاهر شده
اثری به جای میگذارند و سپس مجدداً ناپدید میگردند. هنگامی که این عمل را ادامه داده، قدرت بینایی خود را گسترش دهید. به تدریج تمامی حوزه انرژی را خواهید دید که با ریتمی هماهنگ می‌تپد. در روزهای آفتابی این حباب‌های کوچک انرژی شفافند و به سرعت حرکت می‌کنند. حال آنکه در روز ابری کدرتر و دارای سرعتی کمتر بوده، تعدادشان تقلیل می‌یابد. در هوای آلوده شهرها تعدادشان باز هم کمتر، رنگشان تیره و دارای حرکتی بسیار کند می باشند. در چنین شرایطی بار الکتریکی آنها به حد کفایت نیست. بیشترین و درخشانترین حباب‌هایی که دیدم در کوههای آلپ کشور سوئیس بوده است. یعنی مکانی که روزهای آفتابی زیادی دارد و توده‌های ضخیم برف همه جا را پوشانده است. واضح است که آفتاب حباب‌ها را شارژ می‌کند. حالا نگاهتان را به نوک درختان که آسمان در زمینه آن قرار دارد بدوزید. احتمالاً مهی به رنگ سبز در اطراف برگ‌ها خواهید دید. با کمی دقت متوجه می‌شوید که در درون این مه حبابی وجود ندارد. ولی اگر دقیق تر بنگرید می‌بینید که در حاشیه مه مذکور حباب‌ها تغییر شکل داده به درون حاله درخت جاری شده در آنجا ناپدید می‌گردند. واضح است که حاله درخت حباب‌های کوچک را جذب می‌کند. رنگ سبز اطراف درخت در دوره برگزایی بهار و تابستان به وجود می‌آید. در اوایل بهار بیشتر درختان حاله‌ای به رنگ قرمز مایل به صورتی کم رنگ دارند که شبیه رنگ قرمز جوانه‌های درختان است. با نگاهی دقیق به یک گیاه آپارتمانی پدیده مشابهی را خواهید دید. گیاه را زیر نوری درخشان و در زمینه‌ای تاریک قرار دهید. در این وضعیت می توانید خطوطی به رنگ سبز متمایل به آبی را روی برگ ها و در جهت رشد گیاه در حال درخشش ببینید. این خطوط به طور ناگهانی برق می زنند و سپس به آرامی کمرنگ می شوند و مجدداً برق می زنند. اما احتمالاً این بار در قسمتی دیگر از گیاه. خطوط انرژی فوق نسبت به دست شما یا یک تکه بلور که بدانها نزدیک کنید عکس‌العمل نشان می‌دهد. وقتی بلور را از گیاه دور نمایید می‌بینید که حاله گیاه و حاله بلور کشیده می‌شوند تا ارتباط خود را حفظ کند. آنها مانند تافی کش می‌آیند. یک بار تلاش کردم تا پدیده شبح برگ را رؤیت کنم. پدیده‌ای که در روش عکاسی موسوم به کرلین کاملا شناخته شده است. با روش‌های عکاسی کرلین توانستند تصویری از یک برگ کامل را ثبت کنند، در حالی که نیمی از برگ اصلی بریده شده بود. من حاله چنین برگی را مشاهده نمودم. رنگ آن آبی روشن بود. وقتی که قسمتی از برگ را بریدم، حاله برگ به رنگ ارغوانی درآمد. از گیاه فاصله گرفتم و به خاطر عملم از آن عذرخواهی کردم. هنگامی که پس از 2 دقیقه رنگ آبی روشن دوباره تشکیل شد، علائم مشخصی در قسمت بریده شده به وجود آمده بود، به همان وضوحی که در عکس‌های کرلین دیده بودم. اشیاء بیجان نیز دارای حاله میباشند. بیشتر لوازم شخصی انسان تحت تاثیر انرژی صاحب خود قرار گرفته. همان انرژی را منعکس می‌کنند. جواهرات یا بلورها حاله‌هایی جالب توجه با لایه‌های مختلف و الگوهای پیچیده از خود نشان می‌دهند که می‌تواند در امر شفاگری مورد استعمال واقع شود. به عنوان مثال، یاقوت کبود دارای حاله‌هایی به رنگ طلایی است و شعاع‌های زرین از نقاط برش خورده طبیعی آن ساطع می‌گردند. ویژگی‌های حوزه انرژی کیهانی. همانطور که در فصل 5 گفته شد، حوزه انرژی کیهانی در طی قرون و اعصار شناسایی و مشاهده شده است.
تحقیقات انجام شده در این زمینه را میتوان تا ابتدای تاریخ تمدن ردیابی نمود. هر تمدنی نامی به خصوص برای حوزه انرژی برگزیده بود و از دیدگاه خاص خود بدان مینگریست. هر یک از این تمدن‌ها در تشریح مشاهدات خود ویژگی‌های اساسی مشابه با توصیفات دیگران را می‌یافت. با گذشت زمان و تکامل روش‌های علمی، تمدن غرب توجه بیشتری را به تحقیقات در این امر مبذول نمود. با پیشرفت هنر طراحی ابزار علمی خواهیم توانست کیفیات دقیق‌تر و ظریف‌تری را در مورد حوزه انرژی کیهانی مورد سنجش قرار دهیم. به واسطه این تحقیقات میتوان حدس زد که احتمالاً حوزه انرژی کیهانی از انرژی تشکیل شده است که پیش از این علوم غرب قادر به کشف ماهیات آن نبودند و یا از عنصری ساخته شده است که آنچه ما آن را ماده مینامیم لطیفتر می باشد. اگر ماده را به عنوان انرژی تراکم یافته تعریف کنیم، احتمالاً حوزه انرژی کیهانی از عنصری تشکیل شده است که در حد واسطه قلمرو آشنای فعلی ماده و انرژی قرار دارد. چنانکه دانستیم، برخی از دانشمندان از پدیده انرژی کیهانی با نام بیوپلاسما یاد می کنند. دکتر جان وایت و دکتر سنتلی کریپنر ویژگی‌های بسیاری را برای حوزه انرژی کیهانی قائل هستند. انرژی کیهانی در تمام فضا نفوذ می‌نماید. اشیا جاندار و بیجان و همه چیز را به هم مربوط می‌کند. از یک شیء به شیء دیگر جریان می‌یابد. برخلاف سایر پدیده‌ها، با دور شدن از مبدأ تراکم آن افزایش می‌یابد. همچنین از قانون القایی پیروی می‌کند. این پدیده هنگامی رخ می‌دهد که به یک دیاپازون ضربه‌ای وارد می‌آوریم و دیاپازونی که در کنار آن قرار دارد با همان فرکانس صوتی به ارتعاش در می‌آید. مشاهدات بصری آشکار می‌کنند که حوزه مزبور در یک رشته از نقاط هندسی، نقاط مجزای نور ضربانی، مارپیچ‌ها، شبکه‌های خطی، جرقه‌ها و ابرها به شدت دارای انتظام است. این انرژی دارای تپش است و می‌توان با بهره‌گیری از حس برتر آن را لمس کرد، چسبید، بویید، شنید و دید. محققین این رشته معتقدند که حوزه انرژی کیهانی در اساس دارای خصیصه تصاعدی است. این اصطلاح به معنی کنش تسلسلی و آنی اجزاء منفکی است که در صورت یکی شدن اثر کمی بیشتری از خود به جا می‌گذارند. یعنی در مقایسه با هنگامی که به صورت منفرد در نظر گرفته شوند. این خصیصه با پدیده انتروپی در تضاد است. این اصطلاح برای تشریح پدیده زوال تدریجی به کار می رود. پدیده‌ای که بدین وسعت در عالم فیزیکی مشاهده می کنید. یعنی اضمحلال قالب و نظام. حوزه انرژی کیهانی به ماده انتظام بخشیده قالب‌ها را می سازد و علالظاهر در سطحی فراتر از ابعاد سه‌گانه نیز وجود دارد. هر تغییری در این حوزه تحولی در جهان ماده را نیز به دنبال دارد. حوزه انرژی کیهانی همواره با نوعی آگاهی همراه است که مقدار آن بین دو قطب بسیار پیشرفته و بسیار بدوی در نوسان است. آگاهی بسیار پیشرفته با ارتشاءات بیشتر و سطوح برتر انرژی همراه است. بنابراین در میابیم که حوزه انرژی کیهانی از جهاتی با هر آنچه در طبیعت میبینیم تفاوت چندانی ندارد. با وجود این صفات آن موجب میگردند که برای درک تمام خواص آن ذهنمان را به کار گیریم. در برخی سطوح این حوزه پدیده‌ای طبیعی است، مانند نمک یا سنگ. در این گونه موارد حوزه مذکور خواصی دارد که به وسیله روش‌های معمول علمی قابل تشریح هستند. از سوی دیگر
چنانچه در سرشت آن تفحص بیشتری صورت دهیم، توجیهات معمول علمی برای درک آنها کفایت نمی کنند و به پدیده‌ای موهوم مبدل می گردد. گاهی گمان می کنیم که آن را در کنار الکتریسیته و سایر پدیده های نچندان غیر معمول در جای درستی قرار داده ایم. اما سپس مجدداً از دست ما می گریزد و ما را به فکر وامی دارد که ماهیت حقیقی آن چیست. ولی از اینها گذشته خود الکتریسیته چیست؟ حوزه انرژی کیهانی از محدوده سه‌بعدی فراتر است. این به چه معنی است؟ دارای خصیصه تصاعدی بوده، سازنده قالب‌های فیزیکی است. این با اصل دوم ترمودینامیک مغایرت دارد که میگوید فساد همواره میل به گسترش دارد و اختلال در کیهان روندی رو به رشد است و باز میگوید که نمیتوان بیش از مقداری که به یک جسم انرژی داده می شود از آن انرژی دریافت نمود. انرژی دریافتی همواره از انرژی داده شده کمتر است، ولی در مورد حوزه انرژی کیهانی این چنین نیست. این حوزه علالظاهر همواره در حال تولید هرچه بیشتر انرژی می باشد و همیشه همچون منبعی بی پایان لبریز باقی می ماند. تفاوتی ندارد که چه مقدار انرژی از آن برمی داریم. اینها مفاهیمی هیجان انگیز بوده، چشماندازی بسیار امیدبخش از آینده را ترسیم می نماید و این در حالی است که ما به طور روزافزون در معرض بدبینی های عصر اتم هستیم. شاید روزی فرا رسد که قادر به ساختن دستگاهی شویم که انرژی کیهانی را به صورت برساند. شاید روزی فرا رسد که قادر به ساختن دستگاهی شویم که انرژی کیهانی را به مصرف برساند. در این صورت بدون مورد تهدید قرار گرفتن یا صدمه زدن به خود، هر قدر انرژی که بخواهیم در دسترس خواهیم داشت. مروری بر فصل ششم. 1. حاله چیست؟ 2. آیا سکه حاله دارد؟ 3. چه چیز حاله ندارد؟ 4. حوزه انرژی کیهانی را توضیح دهید. این بخشی از کتاب حال درمانی با دستان شفابخش بود. امیدوارم که از شنیدن این قسمت لذت برده باشید. اگر این فایل براتون مفید بود لطفاً لایک کنید و اون رو با دیگران به اشتراک بگذارید و انرژی مثبت رو گسترش بدید. تا قسمت بعدی، بدرود.